وجدتك نغمة للآن لم يرقى لها تلحين. لك بالنفوس إمامة فيهون لو عصفت بك الشورى أو التعيين. لك بالنفوس إمامة فيهون لو عصفت بك الشورى أو التعيين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأفضل المرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم مصطفى محمد، وصلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. در درس قبلی در رابطه با توحید صفاتی و در پایان درس یک سلسله نکاتی در رابطه با توحید در خالقیت به محضر شما عزیزان مطرح شد. توحید صفاتی را با همه شاخه ها و فروعاتش به اثبات رساندیم و مباحث لازم در اون کاملا مطرح گردید. به عنوان مقدمه بحث توحید در خالقیت مطرح شد. با توجه به اینکه بحث ناقص ماند، در همان حد ممکن در جلسه قبلی معنا و مفهوم توحید در خالقیت به محضر شما مطرح شد. در این درس در رابطه با توحید خالقیت با تفصیل بیشتر و نکات لازم دیگر را به سمع شما عزیزان میرسانم. اول نکته این هست که اصلا توحید خالقیت چه معنا و مفهومی دارد. وقتی میگویم توحید در خالقیت مقصود ما چی هست؟ جواب آن است که اگر تفسیر صحیح را اراده بکنیم، معنا و مقصود ما از توحید در خالقیت این است که در این عالم خالق مستقل، اونی که قدرت بر خلق مال خودش باشد، همچو خالق فقط خداوند سبحان هست. توحید در خالقیت در طول تاریخ بشر تا حدود محل بحث بوده است، ولی در رابطه با صفت ربوبیت و در مقایسه با صفت عبودیت اختلاف کمتر بوده است. یعنی بسیار از مشرکین در طول تاریخ این اصل را میپذیرفتند که خالق آفریدگار متعال هست و نباید برای خداوند سبحان در این عرصه شریک قائل شد. ولی در رابطه با توحید در عبادت یا توحید در ربوبیت متاسفانه اختلافات و افکار شرک‌آمیز در طول تاریخ بشر بیشتر بوده است. سؤال این هست که توحید در خالقیت چه دلیلی دارد؟ بر چه اساس ما معتقد هستیم به توحید در خالقیت؟ گستره توحید در خالقیت همه چیز را میگیرد، حتی افعال ممکن الوجود را. به عبارت دیگر، وقتی ما میگوییم آفریننده و خالق هستی بخش مستقل فقط ذات خدای سبحان هست، مقصود ما این نیست که فقط در مرحله وجود اینجوری هست. نه خیر، هم افاضه وجود ممکنات و هم افعال ممکنات همگی برگشت به خدای سبحان دارد و خدای سبحان آفریننده و خالق این افعال هستند بدون هیچ گونه مجازگویی. نقش خدای سبحان در رابطه با افعال ما انسان ها، در رابطه با هستی ما، در رابطه با رزق ما، در زندگی و مرگ ما و یا بقیه موجودات این عالم، نقش خدای سبحان یک نقش حقیقی است، نقش واقعی است، همان طوری که نقش خود ما در رابطه با افعال ما یک نقش حقیقی و واقعی است. دلیلی که در رابطه با توحید خالقیت مطرح شده است، هم دلیل عقلی داریم و هم دلیل نقلی داریم. اجمال از این ادله را در جلسه قبل محضر شما مطرح کردم.
اولین دلیل که دلیل عقلی هست این نکته هست که بر اساس اون قاعده عقلی که در جای خود به اثبات رسیده است، خلق و تدبیر در علت هستی بخش لازم و ملزوم یکدیگر هستند. هر که بتواند چیز را خلق بکند، چیز را بیافریند، در ادامه تدبیر اون موجود هم برگشت به همون موجود دارد. به عبارت دیگر ممکن الوجود امثال ما انسان ها نیازمندی عین ذات ما هستند. اینجور نیستن که فقط در مرحله وجود محتاج خدا باشیم، بعد از اینکه خلق شدیم به خاطر زندگی خود ما در افعال ما نیازمند خدا نباشیم. ما چی بعد از خلق و چی قبل از خلق فقر محض هستیم، محتاج محض هستیم و این احتیاج همیشه با ما هست. و چون احتیاج همیشه با ما هست، بنابراین در هر آن باید فیض خدای سبحان برسد، باید کمالات از خدای سبحان افاضه بشود تا ما بتوانیم این نقشه ها، افعال و کارهایی را که در زندگی انجام میدهیم ادامه بدهیم. حیات ما، رزق ما، محیط ما، زمین و آسمان، هر آنچه که از موجودات در این عالم هستند لحظه به لحظه تحت تدبیر و اداره و فیض خدای سبحان قرار دارند. بنابراین موجود ممکن چه در اصل وجود خود و چه در بقای وجود خود نیازمند خدای سبحان هست، چون فقر عین ذات او هست. تا زمانی که فقیر باشد امکان ندارد که خودش ادعای استقلال بکند و یا استقلالی داشته باشد. اگر بخواهیم از طریق تشبیه معقول و محسوس تا حدود این بحث را زمینی و ساده بکنیم، ما اگر مجموعه لامپه ها را در نظر بگیریم، لامپه های کاملا روشن در حال نورافشانی محیط را روشن کرده اند. انسان در نگاه ابتدایی ممکن است تصور بکند که این نور و این ظاهری که انسان از این نور می‌بیند همگی مال این لامپه ها هستند، ولی در حقیقت اونی که اهل اطلاع هست می‌داند که در اینجا خود این نور و این نورافشانی برگشت به اون موتور برق دارد، برگشت به اون نیروگاهی دارد که انرژی را آنن به آن و همزمان به این لامپه ها میرساند. از باب تشبیه معقول و محسوس، این نقشه هایی که ما انسان ها در زندگی داریم، کارهای خوبی که ما و شما انجام میدهیم، زبانمان در حرکت هست، با چشمان کارهای خوب میکنیم، با زبانمان، با دست و پایمان، بالاخره هر نقشی که در طول عمر و در لحظه لحظه زندگی ما با عهده داریم و انجام میدهیم، از یک سوی خود ما نقش داریم و از سوی دیگر همزمان در هر لحظه فیض خدای سبحان به ما میرسد. اگر لحظه او ناز کند، اگر لحظه فیضش منقطع شود، اگر ذره نگاه به ما و شما نداشته باشد، در همان لحظه ما معدوم هستیم و هیچ کاری از دست ما و شما نمیاد. در یک از درس‌های گذشته عرض شد که وابستگی ما به علت هستی بخش، نیازمندی ما به ذات خدای سبحان بیشتر از نیازمندی اراده ما، صورت ذهنی ما، محبتی که ما احساس میکنیم نسبت به نفس ما و شما هست. چجور اراده نمیتواند بدون نفس ما باشد؟ چجور احساس علقه و محبت امکان ندارد که بدون نفس ما وجود داشته باشد؟ بالاتر از اون علقه و ارتباط و پیوستگی ما در رابطه با خدای سبحان محفوظ هست. اصل این دلیل عقلی اگر بخواهیم بیشتر از این توضیح بدهیم باید در جای خود مطرح شود. دومین دلیل دلیل نقلی هست که قرآن کریم در این عرصه صحبت‌های زیادی دارد و چیز قطعی و مسلم هست. با توجه به اینکه قرآن کریم در این عرصه صحبت‌های زیادی دارد و در درس گذشته اجمالاً اشاره شد، امروز فقط یک آیه را تیمناً خدمت شما عرض میکنم. همون آیه‌ای که در درس قبلی در سوره مبارکه رعد آیه 16 هست که قل الله خالق کل شیء، ای پیامبر ما بگو که آفریننده و خالق تمام چیزها خدای سبحان هست. بنابراین این سوال مطرح می شود که پس توحید در خالقیت را چجور باید تفسیر بکنیم؟ علمای اسلامی در این عرصه چی افکار داشته اند؟ متاسفانه در عرصه توحید در خالقیت
مثل بسیار دیگر از صفات خدای سبحان یک سلسله اختلاف نظری به چشم می‌خورد. در عرصه توحید در خالقیت مکتب اشعری باور خاصی دارد. بر اساس نظر علمای اشعری مذهب که یکی از مذاهب کلامی معروف برادران اهل سنت ما و شما هستند، بر اساس این نظر خلق و ایجاد انحصاراً کار خدا هست. نتیجه این می شود که با توجه به ظاهر این آیات شریفه قل الله خالق کل شیء، اصلا خلقت کار خدا هست. غیر خدا امکان ندارد که در خلقت و در آفرینش نقش داشته باشد. بر اساس این نظریه علت و معلول ما در این عالم نداریم. قاعده علت و معلول را باید الغا اعلام بکنیم. فقط یک علت داریم که همون ذات خدای سبحان باشد. پس هر آنچه که در این عالم رخ می‌دهد، از حرکت شمس و قمر، از نورش افشانی آفتاب، از حرکت باده ها، از آنچه که ما انسان ها انجام می‌دهیم، از حرارتی که انسان احیانا از آتش احساس می‌کند، تمام این موارد برگشت به خدای سبحان دارد. عادت خدا بر این جاری شده است که در فلان وقت خاص و شرایط خاص فلان کار را انجام بدهد. پس نقش آتش در ایجاد حرارت و گرمی واقعی نیست. نقش ما انسان ها در افعال خود ما و شما یک نقش واقعی نخواهد بود. عرض شد که بر اساس این داده و این نظریه علت واقعی فقط خدای سبحان هست. نتیجه این می شود که سوختاندن کار خدا هست، افعال ما انسان ها کار خدا هست. چرا؟ چون خالق فقط خدای سبحان هست. این نظریه خوب مستحضر هستید، با توجه به جهان بینی ما و شما، فطرتی که ما و شما داریم با مسلمات اسلامی نمی سازد. خدای سبحان از یک طرف امر و نهی بکند، از یک طرف وعده ثواب و عقاب بدهد، از طرف دیگر در کار ما هیچ نقش نداشته باشیم، همه را خدای سبحان انجام بدهد. بر اساس کار خدا انسان مجازات بشود. این با عدالت سازگاری ندارد. لذا همچه تفسیری از توحید در خالقیت نمیتواند قابل قبول باشد. به عبارت دیگر درست است که ما در قرآن کریم در رابطه با توحید در خالقیت آیات زیادی داریم، ولی قرآن کریم آیات زیادی دارد که قاعده علیت یا قاعده علت و معلول را پذیرفته است. بنابراین وقتی در کرسی تفسیر قرآن می نشینیم و می خواهیم از مجموعه این آیات برداشت داشته باشیم، باید جوری برداشت بکنیم، باید تفسیر ما جوری باشد که تمام این آیات و مجموعه آیات مرتبط را در نظر بگیریم. قرآن کریم در سوره بقره آیه 22 می فرماید و انزل من السماء ماء فاخرج به من الثمرات رزقا لكم. خدا کسی است که از آسمان آب را فرو فرستاد و به سبب همین آب و توسط همین آب برای شما رزق را فراهم کرد. اینجا میبینیم که آب را سبب رزق ما و شما معرفی کرده است. شبیه این آیه از نظر مفاد و محتوا در سوره مبارکه سجده آیه 27، سوره مبارکه رعد آیه 4 و موارد دیگر هم داریم. بنابراین شخص متتبع و محقق اگر قرآن کریم را مطالعه بکند، اگر نگاه عمیقانه داشته باشد، شکی نمی کند که بر اساس منطق قرآن قاعده علت و معلول یک قاعده حقیقی و واقعی است. پس قاعده علت و معلول نه تنها قاعده وجدانی و این که روزمره ما در زندگی خود تجربه میکنیم، بلکه بر اساس منطق قرآن یک قاعده 100% واقعی هست. دومین نکته‌ای که اینجا باز باید بررسی بشود این است که گاه می‌بینیم در خود قرآن کریم یک عمل و یک کار هم به خدا نسبت داده می شود، یعنی کننده اون کار خدا معرفی می شود، و در آیه دیگر کننده و فاعل همون کار غیر از خدا چیز دیگر معرفی می شود.
مثلا انبات یعنی رویاندن گاهی به خود خدا نسبت داده شده است. در موارد دیگر میبینیم که همین انبات و رویاندن مثلا به دانه گندم نسبت داده شده است. قرآن کریم در سوره بقره آیه 261 میفرماید مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل الله کمثل حبة انبتت 7 سنابل فی کل سنبلة 100 حبه. که اینجا میبینیم رویاندن را خدای سبحان در این آیه شریفه به حبه نسبت داده است. در آیه دیگر سوره نمل آیه 60 باشد و انزل لکم من السماء ماء فانبتنا به حدائق ذات بهجه. ما از آسمان آب را فرو فرستادیم و به واسطه آب بستانهای سرسبز را برای شما فراهم کردیم. انبتنا، پس فعل انبته یعنی فعل رویاندن گاهی میبینیم که به خدای سبحان نسبت داده شده است و گاهی همین فعل و همین کار کرد به یک از مخلوقات نسبت داده شده است. بنابراین تمام این آیات را در عرصه توحید در خالقیت باید مشکافی کرد و از مجموع اینها نتیجه ای را به دست آورد. پس نتیجه فعلی در این حد این شد که نمیتوان منکر قاعده علت و معلول شد و قاعده علت و معلول یک قاعده حقیقی هست. دومین نظری که اینجا مطرح شده است نظر مفوضه هست. با توجه به اینکه توحید در خالقیت قابل انکار نبود، از طرف دیگر عدالت خدای سبحان هم اصل مسلمی بودن، جمع دیگر از دانشمندان بر این باور رسیدن که پس باید قائل به تفویض شد. به عبارت دیگر خدای سبحان که ما را مجازات میکند، خدای سبحان که به ما ثواب میدهد، چاره ای نداریم جز این که بگوییم انسانها در فعل خود کاملا مستقل هستند. توحید در خالقیت تمام هست، اصل جهان شمول هست مگر در عرصه افعال انسان. بنابراین انسان کاملا موجود مستقل از خدا هست و با توجه به استقلال خودش فعلش را انجام میدهد، خودش تصمیم میگیرد و بر اساس همین تصمیم و نقش خودش هست که انسان میتواند مستحق ثواب و یا مستحق عقاب باشد. این نظریه از لازمه اش کاملا روشن هست. اگر ما همچون باوری داشته باشیم، اولا توحید در خالقیت دچار خدشه شد، آیات قرآن کریم غیر قابل تخصیص هستند، به علاوه اون قاعده عقلی که عرض کردیم که در رابطه واجب و ممکن، در رابطه علت هستی بخش و ممکنات، تدبیر و اصل وجود لازم و ملزوم هستند. اون علتی که انسانها را آفریده است همون باید مدبر باشد. اون است که باید در هر آن و لحظه به لحظه فیضش به انسانها برسد. بنابراین همچو برداشت و قرائتی هم در عرصه توحید در خالقیت نمیتواند برای ما و شما قابل قبول باشد. سومین برداشت در عرصه توحید در خالقیت نظر عدلیه هست که علمای امامیه همگی در همین جزء عدلیه هستند. بر اساس این نظر با توجه به نکاتی که تا هنوز اشاره شد ببینیم چی میتوان گفت. اولا قرآن کریم قاعده علت و معلول را میپذیرد. قاعده علت و معلول یک قاعده واقعی است. واقعا آتش میسوزاند، واقعا آب ما را سیراب میکند. حقیقتا ما انسانها در فعل ما و در رفتار ما نقش واقعی داریم، خود ما فعلمان را انجام میدهیم. این یک نکته. نکته دیگر، باز بدون شک ما مسلمان ها میدانیم که خدای سبحان یک سلسله اوامر و نواهی دارد. از بعضی چیزها ما را نهی کرده است و بعضی چیزها ما را فرمان داده است. در مقابل امر و نهیش وعده ثواب و عقاب داده است. امثال این اوامر و تکالیفی که برای هر مسلمان کاملا روشن هست. سومین نکته که باز اینجا باید مد نظر باشد همون نکته است که حالا عرض شد که در قرآن کریم گاهی میبینیم که یک فعل و یک نقش هم به خدا نسبت داده شده است و هم به بندگان خدا.
مثلا خود همون انبات و رویاندن عرض شد که هم به خدا نسبت داده شده است و هم به یک از موجودات دیگر مثل دانه گندم. در قرآن این نمونه ها فراوان هست. در رابطه با گرفتن نفس انسان، آیات قرآن کریم گاهی میراندن انسان را، گرفتن روح انسان را خدا به خودش نسبت میدهد. الله یتوفی الانفس حین موتها، و در موارد دیگر به مأمورین خودش، به ملائکه مأمور گرفتن نفس انسان را نسبت میدهد. با توجه به این قواعدی که خدمت شما مطرح شد، حق آن است، نتیجه آن است که بگوییم توحید در خالقیت اگر مقصود خالق مستقل باشد، اونی که خودش میتواند بدون هیچ وابستگی خلق بکند و نقش داشته باشد، خالق مستقل فقط خدای سبحان هست. در این عالم و در میان موجودات غیر از خدا چیزی، کسی، موجودی نمیتواند به عنوان خالق مستقل باشد، چه انسان چه غیر انسان. اما اگر خالقیت رو در طول هم نقش طولی رو مطرح بکنیم، به این معنا که انسان خودش خالق مباشر باشد، فاعل مباشر باشد و خدای سبحان در طول اراده انسان بتواند نقش داشته باشد، بر اساس نقش طولی اشکال ندارد که ما انسان ها هم خالق باشیم و نقش فاعلی را برای انسان ها معتقد باشیم. بنابراین در همه افعال انسان ها، در همه کارهایی که ما و شما انجام میدهیم، خود ما به عنوان مباشر هستیم و خدای سبحان نقش سبب را دارد. البته بیشتر از این نظریه را باید در جای خودش توضیح داد. بر اساس این نظر هم اون آیات شریفه قل الله خالق کل شیء تمام می شود. خدای سبحان در همه عرصه ها و در همه موجودات نقشش ظاهر و بارز هست، حتی در افعال ما انسان ها. از طرف دیگر با توجه به نقشی که ما انسان ها داریم، قاعده علت و معلول را می توان پذیرفت که بازم خودش جزء پیامه های قرآن هست. سوم، امر و نهی خدای سبحانم توجیه قابل قبولی دارد. اگر خدا ثواب می دهد، اگر خدای سبحان عقاب می کند، با توجه به عدالت خدای سبحان هیچ اشکالی ندارد، چون انسان نقش دارد، خودش اراده داشته است، خودش علت فاعلی کار خود بوده است، لذا امکان دارد که مستحق ثواب باشد و یا مستحق عقاب باشد. حاصل آن که بر اساس این نظریه توحید در خالقیت که همون نظر عدلیه هست و همون نظر کل علمای امامیه باشد، خدای سبحان نقش سببی در کار کرد ما و شما دارد و خود ما نقش مباشری داریم و این نقش مباشری و نقش سببی هم توجیه کننده عدالت خداست، هم توجیه کننده ثواب و عقاب هست و هم توجیه کننده قاعده علت و معلول هست و هم بر همین اساس است که ما و شما باید بپذیریم ما انسان ها در فعل خود، در کار خود نقش داریم، چیزی که کاملا بدیهی هم هست. اگر ذهن انسان خالی از شبهه باشد، هر انسان این نکته برایش روشن هست که در کار خود تا حدود نقش دارد. اینجور نیست که هیچ گونه ارادهش در کارهایش به تأثیر باشد. نتیجه بحث در رابطه با توحید در خالقیت این می شود که در توحید در خالقیت یعنی خدای سبحان در همه عرصه های هستی نقش دارد. او آفریننده هست، در این هیچ شک و شبهه‌ای نیست. منتها در بعض موارد خدای سبحان مباشر هست و در بعض موارد خدای سبحان سبب هست. بر اساس همون قاعده عقلی که عرض کردم که علت هستی بخش حتما باید مدبر باشد. امکان ندارد که خدای سبحان ما و شما را مثل اون ساعت ساز ساعت را بیافریند، بعد از آن بقای ساعت، حیات ساعت هیچ وابستگی به ساعت ساز نداشته باشد. اگر لحظه فیض خدا نباشد، اگر لحظه نگاه لطف او نباشد، اگر لحظه محبت خدای سبحان به ما نرسد، همه ممکنات انسانها و غیر انسانها برایشان ادامه وجود ممکن نیست. بر این اساس هست که خالقیت خدای سبحان اصل است فراگیر، قابل تخصیص نیست، ولی با توجه به نظریه علل طولی، نقش مباشر و سببی، ما انسان ها هم در فعل ما نقش داریم
و ما انسان ها هم کارهایی که انجام میدهیم بر اساس اراده خود ما انجام میدهیم. پس در توحید در خالقیت از میان سه نظر، یعنی نظریه مکتب اشعری و نظریه مفوضه، سومین نظر که نظر عدلیه باشد، بهترین نظر همین نظر عدلیه هست و این نظر هم با براهین عقلی سازگاری دارد و هم با مجموعه آیات قرآن کریم. بنابراین اگر مجموعه آیات مربوطه را در کنار هم بچینیم چاره جز این نظر نداریم، همین نظر علل طولی. بحث توحید در خالقیت نقش مستقیم در بحث جبر و تفویض دارد که باز یکی از مباحث بسیار مهم در حوزه توحید یا در بخش توحید هست که انشاءالله در جای خود مطرح خواهد شد. البته مجموعه نکاتی که در این جلسه برای شما عزیزان مطرح شد مهمترین نکاتی است که در حوزه توحید در خالقیت اون هم با نگاه متوسط میتوان اینجا مطرح کرد. توحید در خالقیت همچنان نکات دیگری دارد. توحید در خالقیت همچنان مطالب دیگری میتواند داشته باشد که عزیزان میتوانند به کتابهای مربوطه و مفصل مراجعه نمایند. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. قال يسار واستخف يمين بكيال كرهك لا يكاد يبين تجفى وتعبد والضغائن تغتلي والدهر يقسو تارة ويلين